حتما شنیدی که میگن در رژیم لاغری بیشتر پروتئین و کمتر کربوهیدرات بخور. اما آیا شما میدونید بدن چقدر نیاز به پروتئین داره یا اینکه از طریق چه مواد غذایی و چه مقدار از اونها بخوریم تا پروتئین مورد نیاز بدن تامین بشه؟ بیا تا برات توضیح بدم. مقدار پایه برای افراد عادی حدود 8 گرم پروتئین به ازای هر کیلوگرم وزن بدن در روز هست. مثلا اگه وزنت 70 کیلوگرمه، حدود 56 گرم پروتئین در روز نیاز داری. اما برای افراد فعال یا کسانی که دنبال کاهش وزن یا عضله سازی هستن، پیشنهاد میشه بین 1.5 تا 2 گرم پروتئین به ازای هر کیلوگرم وزن بدن در روز مصرف بشه. یه مثال ساده دیگه برات میزنم. اگر وزن شما 65 کیلوگرمه و ورزش میکنید، شما نیاز به حداقل 100 گرم پروتئین در یک روز دارید. حالا ببینیم چطور میتونیم این مقدار پروتئین رو از غذاها تامین بکنیم. صبح تو با یک کاپ سفیده تخم مرغ یا 8 عدد سفیده تخم مرغ شروع کن که بهت 25 گرم پروتئین میده. نهار 170 گرم ماهی سمن بخور که حدوداً 35 گرم پروتئین بهت میده. شام هم میتونی 140 گرم سینه مرغ داشته باشی که حدود 40 گرم دیگه پروتئین به شما میده. با مصرف این مقدار پروتئین در یک روز، در کل میتونی به مقدار مورد نیاز بدنت برسی. اگه نمیخوای وزنت برگرده یا بعد از لاغری بدنت شل و پوستت افتاده بشه، حتما مطمئن شو که توی رژیم روزانه‌ات به اندازه کافی پروتئین مصرف میکنی.